سلام، وقت همگی بخیر. در این ویدیو ترجمه صفحه های 20 و 21 از کتاب زبان انگلیسی پایه 10 رو با همدیگه انجام میدیم. صفحه 20. New words and expressions. New یعنی جدید. Word کلمه. Expression اصطلاح. New words and expressions یعنی کلمه ها و اصطلاح های جدید یا کلمات و اصطلاحات جدید. Look, read and practice. Look یعنی نگاه کردن. Read خواندن. And یعنی و. Practice تمرین کردن. که البته اینجا به صورت امری گفته، یعنی نگاه کنید، بخوانید و تمرین کنید. Look, read and practice. جمله بعدی. We live on earth. We یعنی ما. live اگه با همین تلفظ live بخونیم یعنی زندگی کردن، ولی اگه با تلفظ live بخونیم به معنی زنده هستش. on یعنی بر روی. earth زمین. پس میگه ما زندگی میکنیم بر روی زمین. ما بر روی زمین زندگی میکنیم. جمله بعدی. A tiger is a wild animal. A یعنی یک. tiger ببر. is یک فعل توبیه به معنی است، هست یا وجود دارد. wild وحشی. animal حیوان. میگه یک ببر یک حیوان وحشی است. که البته در فارسی دیگه اون یک اولش رو نمیگیم، میگیم ببر یک حیوان وحشی است. جمله بعدی. I went to Golestan Forest last year. I یعنی من. Went یعنی رفتن ولی در زمان گذشته. To یعنی به، تا. Forest جنگل. Last year سال گذشته. I went to Golestan Forest last year. من رفتم به جنگل گلستان سال گذشته. یا من سال گذشته به جنگل گلستان رفتم. They are destroying the jungle. They یعنی آنها. کلمه destroy یعنی نابود کردن، ولی اگه اینجا دقت کنید فعل توبی اومده و فعل اصلیمون ing گرفته. ترکیب این دوتا که ما میدونیم یعنی ساختار استمراری داره. پس are destroying با همدیگه معنی میشه، یعنی در حال نابود کردنن. jungle یعنی جنگل. پس معنی جمله میگه آنها در حال نابود کردن جنگل هستند. The Persian lion died out about 75 years ago. Persian یعنی فارسی، پارسی، ایرانی. Lion شیر. Die out یعنی منقرض شدن، که اینجا چون زمان گذشته هستش گفته died out و فعلمون رو به صورت فعل زمان گذشته نوشته. About یعنی در مورد یا در حدود. Year سال. Ago قبل. در کل معنی جمله میگه شیر ایرانی منقرض شد در حدود 75 سال قبل. صفحه 21. Pay attention. Don't swim here. Pay attention یعنی توجه کردن، که اینجا به صورت امری گفته pay attention یعنی توجه کنید. کلمه swim یعنی شنا کردن و منفیش میشه don't swim یعنی شنا نکردن، که البته اینجا گفته
به صورت امری don't swim یعنی شنا نکنید. Here هم یعنی اینجا. پس معنی جمله گفته توجه کنید. اینجا شنا نکنید. جمله بعدی. Turan is the natural home of the Persian zebra. کلمه توران اسم یک منطقه است. is یعنی است یا هست یا وجود دارد. natural طبیعی. home خانه. of یعنی از یا برای بیان مالکیت استفاده میشه. Persian یعنی فارسی، پارسی، ایرانی. زبرا گورخر. معنی جمله میگه توران است خانه طبیعی گورخر ایرانی، یا بهتر بگیم توران خانه طبیعی گورخر ایرانی است. کلمه آف اینجا برای بیان مالکیت استفاده شده، یعنی این natural home یا خانه طبیعی مال پرژن زیبرا هستش، مال گورخر ایرانیه. جمله بعدی. Moghon Plain is a nice place in the northwest of Iran. Plain یعنی دشت. is یعنی است، هست یا وجود دارد. یعنی یک. nice یعنی دلپذیر، خوب، قشنگ. place مکان. in یعنی در یا داخل. northwest یعنی شمال غربی. of که گفتیم یعنی از یا برای بیان مالکیت استفاده میشه. ایران که یعنی ایران. معنی جمله میگه دشت مغان، مغان پلین، دشت مغان است یک مکان دلپذیر یا مکان قشنگ در شمال غربی ایران. دقت کنید که کلمه آف در اینجا دوباره برای بیان مالکیت استفاده شده، یعنی نورث وست مال ایرانه، شمال غربی که مال ایرانه. به طور کلی جمله‌مون گفته بود دشت مغان یک مکان دلپذیر در شمال غربی ایران است. جمله بعدی. They hope to save the injured animal. They یعنی آنها. Hope امیدوار بودن. To یعنی به، تا یا برای. Save نجات دادن، ذخیره کردن. Injured یعنی زخمی شده، آسیب دیده. Animal حیوان. پس معنی جمله میگه آنها امیدوار هستند تا نجات دهند حیوان آسیب دیده را. آنها امیدوار هستند تا حیوان زخمی رو نجات بدن. جمله بعدی. Read and practice. Read یعنی خواندن، and یعنی و، practice تمرین کردن، که البته اینجا به صورت امر گفته بخوانید و تمرین کنید. بخوانید و تمرین کنید. این کادر آبی رنگ یک کادر بسیار مهمیه و حتما در امتحان نهایی ازش سوال میاد. ساختار این قسمت به این صورته که یک کلمه رو با رنگ قرمز مشخص کرده، توضیح انگلیسی در مورد این کلمه آورده و مثالی رو آورده که در اون مثال از همین کلمه استفاده کرده. خب ما به ترتیب جمله ها و کلمه ها رو معنی می کنیم. A few, not many. A small number of things or people. دقت کنید اینجا که به نقطه ویرگول رسیدیم، یعنی این توضیح اولش تموم شده و حالا توضیح دوم رو داره ارائه میکنه. کلمه a few یعنی تعداد کمی.
many یعنی تعداد زیادی ولی not many یعنی زیاد نیست. A یعنی یک، small کوچک یا کم، number تعداد یا شماره، of از یا برای بیان مالکیت استفاده میشه، thing یعنی چیز، or یا people مردم. خب معنی جمله تعداد کمی زیاد نیست not many زیاد نیست توضیح اولشه و توضیح دومش میگه تعداد یک تعداد کم از چیزها یا مردم. پس تعداد کمی میشه زیاد نیست این توضیح اولشه و توضیح دومش تعداد کمی از چیزها یا مردم. مثالی که آورده نوشته There are a few Iranian cheetahs. There are یعنی وجود داره. A few تعداد کمی Iranian ایرانی cheetah یعنی چیتا یا یوزپلنگ. پس میگه تعداد کمی چیتای ایرانی وجود دارد. تعداد کمی چیتای ایرانی وجود داره. کلمه بعدی human توضیحش a person. human یعنی انسان. a یعنی یک person شخص. پس انسان توضیحش میشه یک شخص. یک شخص. مثالی که آورده نوشته All humans must take care of nature. All یعنی همه. human انسان. must یعنی باید. take care مراقبت کردن. of یعنی از یا برای بیان مالکیت استفاده میشه. nature طبیعت. معنی جمله میگه همه انسان‌ها humans اس جمع گرفته. همه انسان‌ها باید مراقبت کنند از طبیعت. پس تمام انسان‌ها باید مراقبت کنند از طبیعت. کلمه سوم instead توضیحش in place of someone or something else. instead یعنی به جای یا در عوضه. in یعنی در یا داخل. place مکان. of یعنی از یا برای بیان مالکیت استفاده میشه. someone کسی. or یعنی یا. something چیزی. else یعنی دیگر دیگری. معنی جمله میگه در مکان کسی یا چیزی دیگر. در مکان کسی یا چیزی دیگر این توضیحی برای کلمه instead کلمه به جای یا در عوضه. مثالی که آورده نوشته There is no coffee. Would you like a cup of tea instead? اینجا there is مخفف there is هستش. there is یعنی وجود دارد ولی گفته there is no منفی کرده یعنی وجود نداره. coffee قهوه. would یعنی تمایل داشتن برای سوال پرسیدن استفاده میشه و معنی تمایل داشتن رو میده. you یعنی شما. like دوست داشتن یا معنی ماننده میده. ترکیب اینا would you like یعنی آیا شما دوست دارید. a یعنی یک. cup فنجان. of یعنی از یا برای بیان مالکیت استفاده میشه. tea چای. instead به جای یا در عوضه. معنی جمله میگه وجود ندارد قهوه. آیا شما دوست دارید یک فنجان چای به جای آن؟ یا اینطوری بگیم قهوه نداریم. قهوه وجود نداره. به جای آن یک فنجان چای میل دارید؟ جمله بعدی future
The time after now. Future یعنی آینده. Time زمان. After بعد از. Now یعنی حالا یا الان. پس یک تعریفی رو برای آینده آورده. میگه زمانی بعد از حالا. زمانی بعد از حالا میشه آینده. Everyone needs to plan for the future. Everyone یعنی همه. Need نیاز داشتن. اینجا گفته needs. اس سوم شخص گرفته. To یعنی به یا تا. Plan برنامه. For برای. Future آینده. میگه همه نیاز دارند به برنامه برای آینده. یا همه به برنامه‌ای برای آینده نیاز دارند. این کادر طلایی پایین نوشته Go to part 3 of your workbook and do A and B. Go یعنی رفتن. To یعنی به یا تا. Part بخش. Of یعنی از. Your مال شما. Workbook یعنی کتاب کار. And یعنی و. Do انجام دادن. میگه برید به بخش سوم از کتابکارتان و انجام بدید قسمت A و B رو. پس به بخش 3 از کتاب کارتون برید و A و B رو انجام بدید.